خب بسم الله الرحمن الرحیم. خب برنامه نوتپد رو باز میکنیم. زمانی که برنامه نوتپد رو باز کردیم desk of MS Windows 10. خب روز دهم شما از برنامه چی؟ ویندوز 10 شما می باشد. درس را که شما میخوانید در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر است و استادی که شما تدریس میکنه به اسم امان الله بلخی. شماره تماس هم 0799 و اگر در فیسبوک ما هم سر زدید به اسم امان الله بلخی. امروز درس را که ما شما مورد مطالعه قرار میدهیم این است که how to make a folder undeletable is a size and uncopyable. خب ما چطور بتونیم که یک فولدر را undeletable بسازیم، یعنی غیر قابل دیلیت، و دیگه چی بسازیم که کاپی هم کسی نتوانه و دیگه ویو هم نتونه، یعنی نتونه که ببینه هم. پس چیکار میکنیم؟ ما شما پرکتیکال کار خود را شروع میکنیم. یک پوشه اینجا جور میکنیم به نام فامیلی ون. این فامیلی ون را چیکار میکنیم؟ این قسمت چیکار میکنیم؟ جایگزین میکنیم و این آهنگ را ما خواستم اینجا داخل نظامی فامیلی ون جایگزین کنیم. اگر ما بخوایم ولی آهنگ را باز کنیم، حالا سعی کنیم که مستقیما خب این آهنگ باز میشه. حالا ما چطور میخوایم که بتونیم که ایره اندلیتبل بسازیم؟ خب سعی کنین که سایزش چند است؟ 8.59 MB است. ما چیکار میکنم؟ بالای نظامی قسمت انتخاب میکنم، میم پروپرتیز سکیوریتی. زمانی که آمدم بالای سکیوریتی اینجا ادمنستریتور انتخاب میکنم، آمدم بالای ادوانس چی ادیت، باز بالای چی میم، باز بالای ادمنستریتور. باز سعی کنید اینمی دینی رو ما چیکار میکنم؟ اینمی تمام انتخاب میکنم، میگم اپلای و ایرم میگم که اوکی و ایرم میگم کانتینیو و ایرم میگم کانتینیو. حالا شما سعی کنین اگر ما بخوایم دیلیت کنیم اینمی دیلیت میشه، سعی کنین دیلیت نمیشه. حالا اگر ما بخوایم اینمی رو باز کنیم، سعی کنین گفته you can currently have permission to access this folder. گفته شما نمیتونین که دسترسی داشته باشین به که این فولدر شما باز کنین. و شما سعی کنین که اگر ما بخوایم که امیر ما کاپی کنم، سعی کنین یا کات کنم. این ما میتونم که من چیکار کنم؟ از اینجا بیارم مثلا دمی قسمت چیکار کنم؟ پیست کنم. سعی کنین میتونم؟ نه. اگر بگم کانتینیو هم نمیشه، باز میگه ترای اگین. سیستم ما شما نمیتونیم. اگر ما شما کاپی هم بتونیم که اینجا کاپی کنیم، باز نمیتونیم که ما شما او را مشاهده کنیم، یعنی ببینیم. پس سعی کنیم که امی فامیلی ون ما میتونیم حالا باز کنیم؟ نه. پس این ما شما میتونیم حالا دیلیت کنیم؟ نه. چیکار میکنیم؟ حالا ما شما پس چطور از استفاده کنیم؟ پس میایم سر کجا؟ سر پروپرتیز، بالای سکیوریتی، بالای ادمنستریتور، باز بالای ادیت، باز بالای ادمنستریتور. ما گفتم که نزدیم اینجا این قسمت ریموو، گفتم که اپلای و اوکی و اوکی. حالا سعی کنیم که اگر ما بخوایم امیر باز کنم، میتونم که این آهنگ رو باز کنم. اگر بخوایم که دیلیت کنم، ما دقیقا میتونم که این چیکار کنم؟ این فولدر را ما دیلیت کنم. سعی کنین من این فولدر را انتخاب کردم، این فولدر. حالا ما میخوایم که این فولدر را دیلیت کنم. سعی کنین مستقیما دیلیت شد. خب شاگردای عزیز، این بود درس امروز ما که چطور یک فولدر را بدونی از این بسازیم که کس نتانه کوره ببینه و کس نتانه کوره از او کاپی بگیره یا کچ بگیره یا برای خود روان کنه. درس ما دیگه برای امروز اینجا به پایان میرسه.